دوستا و قومای گل سلام. قد یک چپتری دیگه کتاب جوان تو جنرال، کتاب جنرال موساک است. در خدمت شما حاضر هستم. دزی ویدیو کستم ولنا چپتری از کتاب رکسته خدا شما شیرنم تایتل از کتاب رکسته تایتل از چپتر شکسته چپتر 1 رکسته یوت خوشته منی زی کسته جنرال موساک است کم درباره زی گپ میزنه که مطلب ما از تعلق از ما قد از عرب قوم است و بس کم درباره ازرگو گپ میزنه، خاص طور پر کم درباره ازرجات گپ میزنه، از بعد کسته کم درباره از عرب پاینیرز گپ میزنه، بس کم درباره ریزگیس خود گپ میزنه، بس درباره بابیخ کسته گپ میزنه. دیگه نال مو کسته دیتیل شماری نما کسته خالی مو اوورویش کسته گفتم نال کسته خسر کسته زبان خودی جنرال موسی کسته مگی بزوم جنرال موسی منیزی چپتر مگه که ما کسته در 20 اکتبر 1908 عیسوی کسته پیدا شدم. بابیش کسته سردار یزدان بخش نام شسته. دیگه ای کسته در منی هزاره پاینیرز کسته در جنوبی بلوچستان کسته صرف مکده. دیگه ای کسته در باری بابیخ گپ میزنم. دیگه ای کسته در 1890 از افغانستان کسته مهاجرت نه در کویتا ما از بعد کسته اونجی هزاره پاینیرز کسته جوان و ریزن که مگه چیزا کده بابیش کسته در افغانستان مهاجرت نه و ظلم عبدالرحمن است. بس همین قص خالی کسته اشاره منه دیگه کسته مزید دیتیل نمیده. از بعد کسته درباره ازرگو کسته گپ میزنه، نظریه از خود مگه که مطلب ازرگو کسته چطور اوریجن ازرگو کسته اگر مو بگی باز مگه کسته ازرگو رو تر مردمای در دنیا یقینی است یا در دنیا درباره ازرگو تر باور است که ازرگو کسته یک از باقیات یا تر بگی که از نسل مغولا و تارتارا است که مطلب فوج مغولا و تارتارا است که اونا کسته تر ذریعه چنگیز خان ماده یا که از بعد از چنگیز خان بعد دیگه گو مغولا کسته اونچه که ماده باز اونا کسته یک گریزن نصاب کنه که از درجات یک فوجی چاونی بوده که اونجا یا که چنگیز خان آورده یا که چنگیز خان بعد مطلب این نظریه چیز بکنی مفروضه جنرال موسی است. به هر حال دیگه او زمان کسته اکثر مردم شاید تر یکو تر مفروضه کسته دزین چی بوده دیگه ما تبریزی کسته فعلا اینچ کامنتری نمونم چون که مو دیگه جای کسته تبریزی کلو گپ زده لیکن اگر شما گو سوال داشتن باز ما کسته تبریزی باز از بعد استیمیشن پاپولیشن از در من افغانستان مگه کسته تقریبا 5 میلیون است دیگه مو چی قضاوادی چی قزنی دیگه مطلب چر کی مو درو کتاب جنرال موسی باز مو مجبوری دیگه مو تر کی ایز که خودی آتر گفته دیگه مو تر مو بیان کنی دیگه اینچ کسته گفت ریسورس نداده گو سورس یوز نکده خالی تر یک گب آره کسته انتر گفته که مطلب بازرگو انتر بیلیو میشه بزنی قص کسته آبادی شسته دیگه خب به هر حال یک کلیم دیگه مطلب فکت چک بلیش نشته مو زیاد چیزا نمونی. از بعد باز موگه کسته اکثری ازرگو کسته اینجی ترایبی ازر کسته در گپ شم موگه اکثری قبایلی ازرگو کسته دمنه ازرجات زندگی نه که مطلب تر کسته کوای بلند داره گلیای ویلیای تنگ داره بازو کسته زیادتر کسته امزو چرکی مردم کسته زمین کسته کم است باز مردم کسته اکثر شی فول ریزه زمین داره باز همزو خاطر کسته باز اینچ کسته گو آرتفیشیل ایریگیشن کسته یعنی نظام یا پاشینی یعنی در دیگه زبان بگی که مطلب یک نظام یا پاشی دمنی از درجات نیمو که مطلب قدرتی طریقه که مطلب بارش آو میده یا فر مثال کسته دریا که مور چیزانه بازم خاطر میگه درای تنگ است او تیز کسته زنج منش مور ریزه یا دریا است که مطلب دریا کسته چیزی هلمند جور میشه دریا هلمند قد از این نظریه جنرال موسی کسته ما گرینم که مطلب کسته از ازرگو کسته در کناره دریای هلمند هی کسته آباد شده. این مطلب یک چیز بگی که مطلب یک حقیقت دبلی زمین است که مطلب کسی انکار نمیکنه دبلی چیزا کسته. به هر حال از بعد از لحاظی کلایمیت از لحاظی ویدرش کسته گپ میزنم که از کلایمیتی از درجات کسته در گرمیا کسته موسمش خوشگوار میشه لیکن در یخیا کسته بسیار شدید گرمی میشه. از بعد باز درباره چیزا کسته مگمی برف که میزنه بازون میکسته سورسی آو میشه که برای کاریزات کسته. حالا ما خبر نیم که مطلب منی از درجات کاریز سیستم کسته چی قض وجود داره چرا که ما زیاد درباره کاریزات منی از درجات زیاد نشیندم
دیگه اور کسا مطلب آزرگوی که در زرجاتش زیادتر معلومات در اونا کسا زیادتر بهتر درباره از مو کسا گفتم میتن. بعد از وقت جنرال موسی میگه چرکی آزرجات کسا از لحاظ قدرتی وسایل کسا بسیار مطلب کمزور است، یعنی قدرتی وسایل کسا زیاد ندارم، از خاطر مردماش مجبوره که بسیار سخت کار کنه، از خاطر یمزی سخت کار کسا دیگه بسیار یک سخت جان مردم کسته در اونچه کسته در دنیا در وجود مایه که اونا کسته نه صرف آنست هستن، یعنی با دیگه کسته تر جرأت پسند هستن و بسیاری تر یک دیپلی ریلیجیس است، مذهبی چیز است. یعنی گواهش کسته صحیح است، چرا که ابزرویشن شست قوم خور کسته بهتر میچرن، باز گود نیچر است، مطلب صاف دل مردم است و ساده مردم است. دیگه همزو خاطر کسته پیش از اینکه داود باید پیش از زمان داود کسته آزرگور کسته یک حکومتای افغانستان که بود یک کلان کنسکریپت میکرد، یعنی در زور گرفته در منی فوج کسته فوج افغانستان کسته منی از او کسته برتی میکرد، لیکن از زمان داود بعد کسته مطلبی پالیسی کسته نه کسته چینج منه، لیکن امو که آزرگور کنسکریپت هم که میکرد منی فوج کسته که میگرفتم در زور در سرشی که فوجم برده خو، لیکن اون هر کسته چیزا نمیکرده در سرش کار میکرده، لیکن اون هر کسته تنخواه نمیداده. به هر حال لیکن مدازرگور الان که دمونه فوج کانسکریپت که میکرده در زور، لیکن اون هر کسته یگو خاص امپورتنس یگو خاص اهم کسته پوزیشن نمیداده، یگو خاص چیزا کسته دمونه فوج کسته یگو خاص تاسک اون هر کسته دمونهش نمیده. مگه می که مطلب 18 سنچری مگه بشمیز مطلب در زبان انگلیسی 19 سنچری که بشمیز دمی 18 که مورد تا 1900 که چنج میشه دمزی صدی تروردز آخران زو مطلب 1890 بعد کسی ناک دروش گپ میزنه کسته یک بلوک آزرگو کسته نام مهاجرت مونه در ایران مورد در صوبه خراسانی ایران کسته دیگه اونام کسته خاطری یمزی که مطلب عبدالرحمن بلیزنا کسته ظلم کرده دونام جو مورد استان خراسان ایران کسته آباد میشه. بعد از اینکه مطلب شما شنیدین که مطلب انگلیز و غو که جنگ منور کسته انگلو افغان وار کسته ده، بعد سیکن انگلو افغان وار کسته حکومت برطانیه که دمنه انډیا بده اونا کسته آزرگور برتی کدو کسته شروع منه، بس اکثر از آزرگور که اونا کسته برتی مکده او کسته ده 124 و 126 بلوچ انفنتری بتالینز کسته نار آزرگور کسته برتی مکده، لیکن در 1904 کسته فیلد مارشل سر کلاد دبلیو جیکب کسته او کسته چکار نه که مطلب هزار پاینیرز را شروع منه کسته دیگه ای هزار پاینیرز کسته مو آدم کی نام شی یک شهری پاکستان نام جیکب آبادم کسته گرشمو کسته شنده باشین ای اونور کسته ای کسته فیلد مارشل در 1904 کسته اونا بنیادی هزار پاینیرز کسته مینه. بس دوباره بابیخ کب میزنه که یزدان بخش کسته اصل اول از نان کمیشن افسر کسته دمونه 126 یا 126 ششمونه بلوچی کسته ریجمنت کسته یا بتالین پارت ازو بوده، لیکن وقت که هزاره پاینیرز میشه بس بابی جنرال موسی که یزدان بخش بوده او کسته در هزاره پاینیرز کسته جوان مونه مطلب دزو برتی میشه در حیثیت جمعدار یا نایب صوبهدار. اینا کسته مختلف رینکا بوده که نن کمیشن افسرا کسته دمونیش هسته دیگه کسته ای مگای او زمان کسته بابیزی چیزم شو او زمان کی کسته تبالی کسته پیدا نشده پیش از پیدا شد و ایس خود کسته در گپ شمیزن. بعد از وقت کسته دوباره هزار پاینیرز کسته جنرال موسی کسته کم هزار پاینیرز دوباره کم میزدم هزار پاینیرز کسته مطلب یخو انفنتری بوده مطلب پیدل فوج بوده، لیکن علاوه از اینکه پیدل فوج بوده و کسته یک انجینیرینگ یونیت هم بوده. همزه خاطر اینا کسته پاینیرز میگفته که اینا کسته مرافته نه صرف کسته در شانش رایفل بوده کسته جنگ میکرده، علاوه که از اینا کار از نای میبوده که بور کسته روड جور کنو یا ریلوی لاین کسته جور کنو یا پول جور کنو، اینمی کارا میکرده که هم انفنتری یونیت بوده یعنی پیدل پیاده فوج بوده، هم کسته در یک وقت کسته یک انجینیرینگ یونیت هم کسته در بنیش بوده. بس از بعد کسته کم دوباره خودی فیلد مارشل جیکب کسته کم گپ میزنم. فیلد مارشل جیکب کسته بتالین را کسته برای 7 سال کسته امی هزاره چیزر کسته نار کسته سربرایش مونه. از بعد کسته در 1924 کسته در وار آفیس لندن موره
soweit der Wunsch Chief of General Staff جور میشه و همونطور کماندر این چیف ایندیان آرمی در یک وقت میشه که مطلب برای 6 ماه صرف منه دیگه از بعد او خب یعنی یک ریزه درباره چیزا میجر جیکب درباره شی چیف آف آرمی استاف چیزا که جور میشه مطلب هزار پاینرز جور کرده از بعد پروموت میشه در وار لندن آفیس مورا ما دروگه خورپیت نماز خاطر از کی مایر دبل نوتس خود نوت نکرده دام خاطر ما نه کدام میکن نوت سایز ما اینی د پیشی چی مزبست از خود بعد کم درباره هزار پاینرز گپ شمیز نمگه هزار پاینرز 90% هزار پاینرز ازرگوی افغانستان تشکیل میداد باز گپ زیمیز نه که مطلب ازرگوی افغانستان در گرمیا خو مطلب اونا کشتکاری میکرد که اکثر دهقان بودن باز دمی فصلی موسم خزاں که مشده که مطلب فصل که کٹ میکرد باز موسم زمستان بیکار میشد باز اونا برای کار د کویټه میماده اینا کی طرف کویټه کی میماده باز حکومت برتانیه که مطلب زمان د انډیا کی بوده was the Indian government in our مگدیگه باز اونا چکار وکته که اینا د منی فوج برتی مکده بودم تو خاطر 90% هزار پاینیرز ازرگوی افغانستان تشکیل میداده صرف 10% زور او آدما تشکیل میداده که اونا د کویټه پیدا شد بزمزو خاطر او ازرگوی که از افغانستان منی هزار پاینیرز بوده و بچای که اونایی که د منی کویټه کې اونا برتشته ده اونا اینا خندم کده مسخرم کده اونا گفته آوی چن ای جنرال موسانجی آو چن لکایی کده لیکن در نظر از من شاید آوی چم باشه چر که مطلب چم یک تایپی میٹایی است امیتر که مطلب تو گلاب جامن دارن که منی شیره چیزا میرا متر چمچم هم ده آور که بورر که دمنی آو که مینختی شیره جور میشه بزرگ دمنیش می در نظر از من شاید ای آو چمچم بده چر که مطلب ترجمه شده اونجا مگه پروداکت اف شوگر دیگه مگه از خاطر ازیم گفته که ازرگوی افغانستان اونا شوگر ده اولیبل نبوده اونا تیست نمیکرده اینچ که ده کویټه میماده بعضی ازرگوی که ده کویټه میشته اینا دو پیش شوگر چر که اینجا زیاد بوده اولیبل بوده بازم خاطر اونا تخمره میکردم گفته که شما آوی چمچم هسته دیگه مطلب یعنی تقسیم بندی که منی ازره که شده که مطلب می که یک دیگه خور کم مسخره و خندم نه شاید بنیادش روت شي در نظر از ما مطلب موضوع از دوری هزار پاینیرز است که اینا د منی یک دیگه تخمره و مسخره کرد خو باز مگه در 1932 حکومت انډیا فیصله ونه درباره هزار پاینیرز در گپ میشنه که تمام از پاینیرز یونیټس را ډیسپینډ کنه مطلب علاوه هزار پاینیرز دیگه پاینیرز یونیټس هم بوده مطلب حکومت انډیا در 1932 فیصله نه که تمام از پاینیرز را ډیسپینډ کنه دیگه مگه در کیسی هزار پاینیرز تر معلوم میشه که مطلب منیزی سیاسی فیصله هم در منیش بوده سیاسی فیصله خاطر ازی بوده که حکومت افغانستان ازی که مطلب حکومت برطانیه یا حکومت انډیا که در اونجا بوده اونا هزار پاینیرز را جور کرده و ازرگور که انلیست میکرده و از اونا بسیار چیزا بودن خوش نبوده بازم خاطر اونا حکومت انډیا یا مطلب زمان که چرک زمان دیست برطانیه بوده دیگه اونا پریس میکرده که مطلب هزار پاینیرز شما دیسبیند کن یا ازرگوی افغانستان را شما بوده منی فوج برتی نکن خود از وقت ازرگوی هزار پاینیرز هم یونیت فوج که بوده اونا یک خوشنام بودن مطلب رئیس خود یک نام پیدا کرده خاص طور پر دمنی ویپنری منی نشانه بازی بازو و اسپورتس بس برای درباره نشانه بازی و مثال شمیدم مگر دو دانه جونیور کمیشن آفیسر د نامی کلبریزا و یعقوب علی اونا کینگز میدل یا اونا حاصل کرده در بنیادی نشانه بازی بازم خاطر باز مگه که یونیت مطلب یونیت مطلب هزار پاینیرز نظام یک بلوک شوتینگ ترافیک می نشانه بازی والا یک بلوک کپا جیت کرده بوده دیگه یک از مطلب یک دنزی کپ را اینا مگه کرناٹک گولد کپ د اینوان یک مثال شمیده که مطلب در پوره انډیا چیزش البته کامپیتیشن د کویټه شته بوده لیکن منی پوره یونیتا که مطلب از پوره انډیا که میماده منی زوجه خب به هر حال باز مگه مطلب نشوم ده مطلب برایزی که مطلب بگه که هزار پاینیرز چطور منی ویپنری برای نام جور کرده مگه 80%
مطلب ریکروتس کی بوده دمانی هزاره پاینیرز اونا کسته تمامی از کسته چیزا داشته دنی خاص بیج که مطلب آفیشیلی اونا ریکگنایز میکرده که اینا کسته خوب نشانه بازه اونا کسته داشتن اونا کسته قد یونیفرم کسته مو پوشیده بزمو تر کسته یک مثال دیگه میدم که کسته یک نان کمیشن آفیسر کسته د نام نایک کسته مطلب یک پوزیشن است دمانی فوجن تر لانس نایک که شما کپش میزنه اگر نایک محمد رضا کسته از 300 گز کسته مطلب د 300 گز د اوج کسته یک 4 فوت یک تارگت اشته یعنی نشانه اشته 300 گز دور کسته و در پوزده دنه ریپیت فایر کسته پوزده دنه تیز والا کسته نشانه میزنه باز اون کسته یگو دنه دیویژن کماندر که مطلب گو انگریز بوده کسته اون شته د وقت که میگنه که مطلب پوزده دن ریپیت فایر نه مطلب تر خاوکی باز زوات کسته اونجی وادمای کی د ولی تارگت است اونا رپورت بده کی مطلب ار پوزده نشانه کسته د ولی بولز آی مطلب لګیدا د ولی تارگت کسته لګیدا بازی مګ دیویژن کماندر کسته شک منه بازی کسته محمد رضا مګ یک د رایفل دیگه بدی باز مگه کسته روی داریم کسته خود تو فایر کو باز ما خود مورم کسته تارگت کسته چک نه باز محمد رضا کسته مگه مو فورسایت ولی رایفل که تو کی نشانه میزنم مگه فورسایت زور کسته کم ادجست نه باز وقت کسته پوزده دنه دیگه کسته فایر نه بازی که مور چک نه تو نه کی از اول نه نشانه کدام بهتر نشانه کسته زده بده باز مطلب کسته او یقین شوایه که مگه یاری کسته خوب نشانه بازی است باز مگه دیگه از رگویی که منی هزاره پاینیرز بده دیگه ریکروتا و فوجه کسته اونا گرد برچی جمع میشه مطلب خوشینه چیزانه بازی محمد رضا را کسته اینا مگه بچه پدر مطلب دربارهش خطاب شده مطلب یک مثال درباره زین ده که مطلب از رگوی هزاره پاینیرز کسته چطور نشانه بازی کسته برای نام کمایی کرده علاوه ازو کسته در معامله سپورتس کسته مگه تمام گیمایی که توسط مغربی کماند و در بلوچستان دیویژن لیول که ارگنایز شد هزاره پاینیرز کسته منی چند سپورتس کسته خاص طور پر برای نام اشتد یک شکسته هاکی بوده دیگه شکسته کودوانی بوده دیگه شکسته رسیکشی کسته و همیتر یک چندنه بازیای دیگه هم کسته بسیار خوب بوده دیگه مگمنی ازی تمام از یک کسته سالانه هزاره پاینیرز کسته عموما کسته جد میگه خاص طور پر دمنی کودوانی مگه و غیر هزاره پاینیرز هم قصد کی تا که هزاره پاینیرز اگزیست میکرده هر سال مطلب فرست کسته هزاره پاینیرز هی میماده گو یونیتی دیگه کسته اور کسته جد اید نکرده تو مطلب یک درباره سپورتس گپ میزنه درباره چیزی نشانه بازی هزاره پاینیرز گپ میزنه علاوه ازو مگه یک چند گواهی دیگه بوده که منی پوره ایندین آرمی کسته وجود نداشته در طور مثال دم منی پوره ایندین آرمی کسته صرف هزاره پاینیرز تنها یونیت بوده که دیوالا و شیلفای شکسته پرده داشته وجه ازی بوده که مثلا این فوجیا کسته خودونی فوجای هزاره پاینیرز اونا خودون چه اسپیسیس خود کسته پرده میورده بله دیوالا میزده و بله شیلف کسته میزده و علاوه نزدیک کسته درباره صحت رم کسته گپ شمیزده مگه هزاره پاینیرز خاطر کسته فوجیشی صحتمند بودن چرا که مطلب یک فوج خود کسته راشن میده مگه راشن کسته کمبوتی نبوده لیکن علاوه ازو کسته برای که مطلب منیز خوراک کسته ورایتی باید تنوع باید یا زب سپایا کسته پیسې خور کسته جمع مکده بزو کسته یک فند داشتن بزمو فندش کسته یونا کسته خوراک خور کسته منیش مختلف ورایتی کسته میورده بس برای کسته اونا کسته یک پرایویت خدمتگار کسته داشته که نه صرف کسته بیرکار صاف مکده بلکه برای نه کسته نانم پختم کرده نان مطلب چپاتی نیا مطلب مو دیگ که پختم کرده چرا که دیگ پختم شده بزو ورایتی والا کسته دمنیش بوده بزمزو خاطر کسته از فوجایی که اونایی که دمنی هزاره پاینیرز بوده اینا از سر دیگه فوجا کده صحتمندتر بوده بازی خدمتکارایی که مطلب بیرکار کسته صاف مکده و نان که پختم کده اینا کسته ریگولرلی میدیکل کسته چیکاپ هم مشده که مفته ای تمام ازی خاصیتار که ندارو گپ شمیزنه که مثلا نزی که مطلب دیوالار پرده ده شلفار پرده ده مثلا کسته خدمتگار پیدا چیزا کو که بیرکار صاف کنه فود ورایتی کنه و او خدمتگار کسته ریگولرلی میدیکل چیکاپ شنم یکی تر نظام بود که مطلب صرف منی هزاره پاینیرز بود منی دیگه یونیتای انډین آرمی کسته وجود نداشت علاوه ازو هزاره پاینیرز کسته موگه یک 87 دنه کسته کوارتر داشت که اونا کسته برای آرسی شده فوجیای از یونیت بود که هر دا کوارتر کسته یک دنه اوون داشتن مطلب یا داش که دازرگی موگی یا دیگدو که بگی دیگدوی گیلی داشته که دمنیز کسته خاتونو کسته غذای لذیذ کسته پخته مکده مطلب ساده لیکن لذیذ موگن از چرکی بیرکا کسته
باز چوکیداریش مشده مطلب گاڑای کی مطلب دمنی مطلب اونایی که منی هزاره پاینیر سرو کرده باز اونا کسته اونایی که عرصی شده هی بوده باز مو عرصی شده کوارترار کسته اونا کسته گاردم کرده باز هر گارد کی دیوتیش بوده برای چیزا کدو برای گارد کدو کسته بزرگ کسته مو خانیش کسته برای کسته مختلف غذای خوبش پختم کده اورم کسته میداده بزرگ مفته ده مو برده قد دوستار کسته یعنی ده اونایی که 3000 پاینیرز بوده قد ازنا کسته شیرم کده گوده علاوه زو کسته همی عرصی شده فیمیلیا کسته اینا از خود اون کسته بوز سنبال که در خانه کسته اونا از خود بوز داشتن برای اینکه اونا کسته فرش شیر کسته اویلیبل باشه باز اینا کسته چوپان هایر کرده ده که مطلب روز تیم بوزارم برده ولی کو کسته میچرنده بس شاو تیم کسته میورده د قطو کسته کسته بند میکرده علاوه زو کسته دمنیزی لاین که بده کوارتر که دبری فامیلی داشتن چه کسته اینا اینا صاف نگاه میکرده اون کسته درخت داشتن بزرگ درختای کسته اینا سنبال میکرده از بوز موزم کسته اینا کسته بچاو میکرده خلاصه اینی یک خاصیتای هزاره پاینیر زر کسته درو گپ شمیزنه باز او ازرگوی که از افغانستان میمادن بزونا کسته دمنی هزاره پاینیرز کسته برتی مشده و اونا کسته سالانه چوتیا کسته داشتن باز لیکن مگتا چر کی سفری حالات کسته دمن مامین بلوچستان تا قندار کسته خراب بوده و خطر جانم کسته بوده یک بلوگ ازی مردمان کسته چوتیا کسته نمی گرفتن سالانه بزو چوتیا کسته جمعش ده بعض اوقات اینا بعض ناک میتونسته چوتیا وقت جمعش ده که اینا میتونسته از 4 ماه تا 6 ماه کسته دخانه ای بیشنا چیزا نکنه چوتی نکنه ولاویز کسته یک گابی دیگر کسته اینجا میزنه نارمالی کسته از رگو دباره افغانای کوچ کسته بسیار نگاتیو پرسپکتیو داره که بنیاد دباره حقیقت است لیکن جنرال موسی کسته یک پازیتیو پوینت داره دباره افغانای کوچی مگه افغانای کوچی چر کی دباره از رگو را خطر بود از این کسته تا بنی کویته تا قندار کی تیر شدو دیگه هم خاطر میگه افغانای کوچی کسته د گرمیا کسته میماده شطور و گوسپویخ کسته اینجا در هندوستان میچرنده د یخیا کسته د گرمیا کسته د زرجات مو برده میچنده د یخیا کسته اینا د انډیا میمادن میچرندن بس د یخیا که اونا که اینجا میماده گذمی هزاره پاینیرز که فوجیش بوده دیگه اینا کسته او د توسط امزی افغانای کوچی کسته برای خاتونوی خو یا برای فامیلی خو د زرجات کسته اینا بوت چرمی کسته سامانای خاتونو که از مس جوړ شده یعنی از کاپر کسته جوړ شده و باز اموتر کسته کالا و بعض اوقات کسته کم پیسه کسته د توی افغانای کوچی ریم کده بزینا کسته روم برده د ازرجات د خانه ازنا کسته میرسندن دیگه مگفتایر حکومت هم کسته خبر بوده ای مطلب ارنجمنت کی بوده دا بین هزاره پاینیرز ریکروتس کی بوده و افغانای کوچی کسته باز از بعد کسته دواری براق کب میزنم براری ریزه محمد عیسی کسته در 1911 پیدا شد و در ستمبری 1963 کسته وفات کرد و سیبنه برار محمد عیسی خود نامش کسته در 1914 کسته پیدا شد و در ستمبری 1974 کسته وفات کرد یعنی در ستمبر عبدو براش کسته در ستمبر فوت کرد یک دنیش کسته در ستمبری 1963 و دیگهش کسته در 1974 شما خبرین که جنرال موسی کسته 1965 که جنگ انډیا پاکستان کې شد دمنی او توان کسته کماندر ان چیف بود که ازو کدام استن براری دیونه برارش که بوده او کسته 2 سال پیش ازو کسته وفات کرده بازو زمان کسته مگفتا چر کی بابیش هم کسته بستر بوده دمنی ملیټری چیزه کسته اسپیتال بستری بوده بازو اینا کسته بابی خورید نموگه که مطلب برارش که نام شی عیسی بوده محمد عیسی بوده و کسته فوت کرده بلکه اینا کسته چر کی بابیش خود چی ناجور بوده حالات چی کسته خراب بوده باز اینا کسته اور موگه که محمد عیسی کسته در راولپنډي رفته برای علاج کسته الان که او کسته فوت کرده در این تر کسته اونا کسته از بابیخ کسته پوتن باز موگه که مطلب می 2 سال بعد از مو کسته بسیار یک غمانگیز کسته سالا کسته برش بوده باز ریزه ترین برار کسته گپشین میزنم که ریزه ترین برارش نامش محمد علی بوده که در دامینگی کسته از دنیا کسته رفته ده باز مگمو 3 برارو کسته یعنی جنرال موسی گپش میزنه سردار اسحاق گپش میزنه قد سردار اسحاق گپ میزنه اینا کسته مگار 3 نه کسته د گورنمنت سندیمن های سکول کسته د کویټه کسته خانده دیگه مگمو سندیمن کسته یک از بهترین سکولای صوبه
کست او زمانه کست حساب مشده و چندان شاگردایی که سندمان اسکول بوده اونا کست در کلان رتبه ها دمانی سیویل سرویسیس و کست میتر دمانی آرمی رسیده و متر دواری سپورتسی سندمان اسکول گب میزنم سندمان سپورتس کست دمانی سپورتس خاص طور پر دمانی فوتبال کست فوتبال کست سپورتسمنایش کست یا بو فوتبالرایش کست دمانی پوره هندوستان کست شناخته میشده و اونا کست نمایندگی بلوچستان هم کرد بس خود شیرم دوارش گب میزنم گما کست در اسکول که بودم های اسکول تیم کی مطلب در سندمان بدور مطلب کلانی شرکت می آمد ور کست هیت شرکت مران کردم مطلب گفتم ما اونچ کست فوتبال هم کست بازی میکردم بس مگمی که مطلب ما فیزیکال اکتیویتی کی ما کدا بود دوران اسکول که هاکی بازی کنو فوتبال بازی کو گفتی نه کست مر بسیار هلو کرد وقت که ما دمانی انډین ملیټری اکیډمی رفتم از بعد که منی آرمی کست که جوین کردم که نه کست برایش کست بسیار مدد خب از بعد کست کم قصه بابی خورم گه در 1923 هزاره پاینیرز کست انگریزا در وزیرستان رایمونه بزو زمان کست بابی جنرال موسی کست در حیثی صوبیدار میجر کست قد ازی هزاره پاینیرز کست یونیت شی همراهی مکده بس لیکن او زمان کست هید زی کی بوده هیدی هزاره پاینیرز کست یک آدم بوده در نام کپتن علی دوست کست لیکن وقتی که هزاره پاینیرز را اینا انگریزا را اینه که اینا طرف وزیرستان بوده او زمان کست کپتن علی دوست کست برای رخصتی رفته برای چوتی کست رفته بس هزاره پاینیرز که همتر که از کویتر ایم شه اینا کست در سرگوده که اینجی میرسه بس دا اونچ کست چیزا مونه کما همی چیف آف جنرال استاف کست فیلد مارشال جیکب کست او کست همی بتالین رکست ویزیت مونه یعنی هزاره پاینرز رکست ویزیت مونه و بچه خصوصی از او کست که د نام لیفتننت کرنل وایلد کست او کماندینگ افسری از یونیت بوده بزور کست هدایت بوده که علی دوست چر که دبره رخصت رفته دزی امپورتین دور که مطلب که اینا در طرف وزیرستان رہی خاطر ازو کست ور کست ریٹائر کو ور کست برتی کو چیز ور کست ریٹائر کو د جای زو کست چیزر پروموٹ کو بابی جنرال موسی کست یعنی یزدان خان را کست ایر چیزا کنو ایر کست پروموٹ کو ایر کست صوبیدار میجر کست جور کو و همونطور کست اینار کست یک زمینی زراعتی هم کست دمنیش بیدی و بچه کتیش یعنی جنرال موسی کست در رایل میلیتری اکیدمی در دیرادن کست رایکو و اونچ کست وقت که او تعلیم خو مکمل کد از بعد کست ور دمنی رایل میلیتری اکیدمی در سندرست کست برای کمیشند آفیسر کست برای سلیکشن کست رایک مطابق چیزان که یک تایپ پروموشن میدن نه صرف کست خودی بابی زیر کست بلکه مگه دا اولاد چم کست اینار کست پروموشن چی بیرسن دیگه مگه وقتی که مطلب یه حالات میشته که مطلب کپتن لیلی دوست را ریموو منه اینا کست از بلی چیزا دا جایزو کست هید زور کست بابی جنرال مسار بیلم گازی کست دیولپمنت که مشتم گفته ننی ازمه کست یا مادرم یا گو فیملی دیگه ازمو کست زی تبدیلی ایچ خبری نبود دیگه دمزی دوران کی بابی زیر کست رئین تا وزیرستان کست باز یک روز کست سپرنتندنت ایژوکیشنی که در بلوچستان بوده نامش کست میستر هارپر ایر کست مگر کست تو در میلیتری هاسپیتال بیا اونچ کست برای میدیکل چیکاپ کست برو باز بغیر از اینکه مطلب بوده که مطلب تو چرا کست ما میخوای میدیکل چیکاپ کنی وقت که میدیکل ریزلت ما ریزلتی میدیکل ریزلت تسلی بخش است باز زوات کست چند روز بعد چی یک دانه خط ملاوم شد که و از طرفی پولیتیکل ایجنت که در کویتا بوده و جنرال مسار مگه بیا کست در آفیسی پولیتیکل ایجنت کست اینج برای انترویو بیا باز دوران انترویو کست بازو پولیتیکل ایجنت کست جنرال مسار مگه ما کست میخواستم طور کست ذاتی طور پر بینگرم از خاطر ازو کست ما طور برای انترویو کوی کردم و وجهش است که از ما خواسته بوده یعنی از پولیتیکل ایجنت ایر خواسته شده که بر تو کو جنرال مسار بینگانو تو کو کمی کست برای داخلی کال میلیتری اکیدمی کست می فیت است یعنی است خب وقتی مگم از چند روز بعد یمزی که مطلب واقعا شده مگه چند روز بعد چی یک چشت بعد از چشت که مطلب درو هاکی بازی مکده بټمن کست یک پوزیشن د منی فوج کست مگه بټمن ما اور مگه کست تو خانه برو که بابیت کست از وزیرستان واپس آمده مطلب بابی زی کست اچانک از وزیرستان مگه ما تر خیال کردم که بابی از ما خاطر زی اچانک از وزیرستان آمده که ما را در دیردن ببره یعنی د میلیتری اکیدمی ببره چر که تاو وقت کست تمام زی فارمالیتی
فسیلیटीज که مطلب ضروری بود که تو برای میلیتری اکیدمی در کالج که بوده برای از نکسم گوتانس فرمالیتی اپرش داد باز ما ترسوش میکنم که بعدی از ما چانه از خاطر وزیرستان ماده که مربوط اونجا داخله بودم لیکن وقتی که خانه رسیدم از وقت کستا بابیش یعنی از دن خان کستا مگه موبایل کستا کینتریلا بدی از خاطر ازی که سو چیزر کستا از دن خان کستا انگلیزا کستا جبری برتری جبری ریتایر کرده بود از منی پوزیشن کستا پس ده خب بس بابی جنرال موسی وجی از اینکه مطلب چطور چرا جبری ریتایر کرده ده وجی زور کستا مگه که مطلب نه در سرگودا کی رفته ده دورانی هاکی بازی کدو کستا یگو دنه کستا نن کمیشن آفیسر کستا دنامی لانس نایک فضل حسین کستا قط غلطی کستا هاکی کستا میزنه ده زانوی ازی کماندینگ آفیسر کی مطابق انگلیز بوده بازمو کماندینگ آفیسر کی انگلیز بوده و کستا بسیار تیز تنقید نه که مطلب تو چر حاکیر کستا ده زانوی از ما کستا زده بس بابی جنرال موسی مطلب ترفیل نه کیاری خو مطلب یک دوستانه بازی بوده یک ناغلطی کستا بلش لگه دو کستا قصد نکرده بس امی که مطلب می گبر کی مطلب می ناپسندیدگی خور کی اظهار منه بزمو علی دوست که مطلب دوباره و چمان فوج چیزا کده ده و مطلب کستا موقع ملام شد بزو کستا یک دو دنه آدم کستا پیدا از منی فوج که مطلب گواه شونه که مطلب یزدان خان کستا انتر د خلافی کماندینگ افسر کستا انتر یک نظریات داره انتر مطلب انتر خاص چیزا در وزیر کستا موبر کماندینگ افسر کستا پیش از شیطانی نه وز کماندینگ افسر کستا مود ټیم کستا نه صرف بابی جنرال موسی یعنی یزدان خان نه صرف جبری ریټایر نه بلکې او مراعات کی دادت کی مثلا گدما کستا تور زراعتی زمین کستا مو زرعی زمین کستا نارمی دی وامی تر کستا جنرال موسی رئینی برای میلیتری اکیدمی کستا تاکي از کمیشن افسر شنی نه تمام سپیشز نه کستا گرفتم میشه امس جبری برتیم نه ام مراعات سپیشی میگره بعضی یزدان خان کسته یعنی بابی جنرال موسی کسته برای که ناچر که نامجبور دیگه اسمونه فوج که جبری برتیشته بزنا کسته باید کین تریلا کنه اینا کین بس در شهر کستم برای خانه برای زی فیملیزمو کسته دن خانه پیدا نه از وقت کسته خودی در شمله موره که برای زی که مطلب فیلد مارشال جیکب را کسته ملاقات کنه و شکایت کسته پیش کنه بس فیلد مارشال جیکب کی بوده مطلب قد بابی جنرال موسی اظهار همدردی نه لیکن مگه ما نمیتونم کسته می فیصله بچی خسور خور کسته تبدیل کنم دیگه بزنم خاطر چه که کماندینگ افسر کسته بچی خسور ازی فیلد مارشال کسته مگه البته ما سیویل اتاراتیز کسته هدایت منم که ابو زری زمین را که ما تر وعده کده مو زری زمین را کسته تر ملاوشنه بس فیلد مارشال چر که مطلب نه اول می خاص جنرال موسی را کسته رای کنه برای جو میلیتری اکیدمی د کالج کسته رای کنه تاکه از کمیشن افسر وقتی تعلیم شم مکمل شده زاد از کمیشن افسر دمنی فوج برتی کنه چر که مطلب مراعات رسپیشی گرفتد بعد از بعد دور تجویز منه فیلد مارشال کسته بابی جنرال موسی تجویز منه که جنرال موسی را کسته تو زمان جنرال نبوده دیگه تاول بچه بوده نه مطلب تازه د سالش ته مغیر کسته تو منی هزاره پاینیرز کسته برتی کو بس شما خبر که هزاره پاینیرز کسته زیادتر کسته نان کمیشن افسر کسته بوده کسته منیز کسته شامل مشته تاکي متم تروي از پراپر چینلی فوج کسته او کسته بیتنه دمنه فوج کسته خود خورا رای خور کسته جوړ کن وقت کی بابی جنرال موسی واپس د خانه ما بزی کسته قد خانه کی مشوره منه بز ای کی جنرال موسی کسته قد ازي مخالفت نه واس وجيش اس خاطر زو مخالفت نه مګه چرکی او قد شوش می او واکش د شوش قد شوش مطلب تر پلاش د خلاف شوشي بزور کسته جبران ریټایر شد بزون نمیخواست که می کار که قد شوش نمی کار کسته قد بچهشم کسته شونه لیکن در مقابلی ازی کسته لیکن بس جنرال موسی خود چی مگه ما کسته اختیار د دسباویخ دادن گفتم مگر تو فیصله کردی که منی هزاره پاینرز برتیشم برتیم شم که نه گفتی نامشم بس بابی جنرال موسی هم کسته تبال دو دیلا بده خاطر ازی که تبال مشاق که لگه بده شرکی از خاطر ازی که جبری ریټایر کش کده بده شدم دیگه موږ دستای تاثیر از کسته تبال برو در نشته دیگه دمزی دوران کسته دو دنه افسری انگلیس کسته یک دنیش کسته ادجوتینت کپتر بخشش باش است استیفن دنام استیفنسن و دیگهش کسته میجر گرین کسته اینا اردویش کسته بابی جنرال موسی را نصیحت نه که جنرال موسی کسته رای کنه که دمنی هزاره پاینرز کسته برتیش نه بس جنرال موسی کسته قبر فول پیش مبرانی د دوران 1965 کسته گپ شمیزدم وقت که ما چرکی در 1965 کسته خو جنرال موسی چیف اف آرمی استاف جوړ شد موږ د دوران د 1965 وخت کې ما د
امپریال डिफेंस द कॉलेज कस्ता कि वो जवान की मतलब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ द कद मिस्टर ग्रीन की मिलावशतम बजू कस्ता कंफर्म बना कि बच्चे खूसूरी वाइट कस्ता गुफ्ता कि मतलब हमी करियर जनरल मुसार कस्ते तर प्लेन कना कि मतलब ईर कस्ता रही कना बराई एक दना दूरदराज कोर्स कस्ता द स्कूली एजुकेशन از خاطری ازی که مطلب او تیار کنه برای یک سرتیفیکیت کسته که در نام ازو کسته انڈین آرمی اسپیشل سرتیفیکیت بوده وجه از خاطر ازو بوده که مطلب تو برای ازی سرتیفیکیت کنی تو باید او کالج مرافتی تو تعلیم حاصل کردی کالج آف ایجوکیشن کسته ازو آتے کسته تو امتحان بھی دادی وقتی که تو انڈین آرمی اسپیشل سرتیفیکیت ہے که تو تیار پاس مکدی از بعد کسته تو الیجیبل مشدی که تو ایز کمیشن آفیسر کسته دمانی انڈین آرمی کسته برتی شدی دیگه یه انگریزا کسته شته د مطلب برای پورا پلین برای جنرال موسی که جنرال موسی انتر کسته برایش کنه و ریزن چی از خاطر زی بوده که مفته منی هزاره پاینیرز چر که بابه جنرال موسی قد زی علی دوست که مطلب منیخ کسته که انتر چیزا که شده بوده که منیخ کسته که انتر بد شده ده مفته زی اثرات کسته اینا میخواسته جنرال موسی کسته زو کسته کم دور بره خب باز مگابی که مطلب بابه جنرال موسی دوست جبری برتی کشته ده خاطر شیطانی از علی دوست کسته 2 سال بعد علی دوست خود چیرم کسته انگریزا اونار جبری کسته ریتایر مونه و علی دوست کسی مگه دلبت میشه بزو کسته کابل موره و برای همیشه کسته د کابل هی کسته مومنه بس جنرال موسی اینجا مگه کیسته کلانای آزرگو کلانای قبیله ازما کسته یعنی آزرگو کسته جنرال موسی تر گفته ده که مقصدی علی دوستی بوده که و علی دوست خودش د فخرم گفته مقصد چی بوده که او میخواسته آزرگو را کسته از برتی شدو د منی بریتیش فوج کسته د فوج برتانیه کسته امیر کسته چیزا کنه بعضی کسته مگه که ما وقتی که د عنوانی چیف آف آرمی سٹاف د 1960 و امی تر کسته د 1964 قد انگریز افسرای هزاره پاینیرز که ما ملاو شدم اونام کسته می گوار کسته تصدیق کرده اونام کسته گفتی علی دوست کسته اصل قد برای حکومت افغانستان کسته کار میکرده حکومت افغانستان کسته او یک آنری پوزیشن داده بوده د نام فرقه مشر کسته فرقه مشر کسته اکویولنت میجر جنرال است و جنرال دوست که حکومت افغانستان کرده دوش کسته تلاش میکرد که هزاره بتالینز د بنی بلوچستان کسته ختم کنه دیگه مطلب یعنی قصه اول نه چپتر است دیگه منیزی کسته جنرال موسی نه صرف کسته قصه کم درباره آزرگو مگه کم درباره ازرجات مگه ما درو کسته چیزا منم ریویژن کسته منم سمرایز دم بلکه ما بگم از بعد کسته کم درباره ریزگی از خود مگه باز کم درباره بابیخ مگه که مطلب کسته بازمی کم چپقلیشی علی دوست قد بابیخ کسته مگه شیطانیاش رو از بعد باز کم زی که مطلب خود زی از خود خور استوریای از خود خور کسته از بعد کسته برش مگه باز مقصد قصه علی دوست در نظر از مایی است که اون کسته میخواه شو کنه که مطلب حکومت افغانستان کسته چطور نه صرف کسته پولیتیکلی حکومت انډین را کسته ځوان که حکومت انګریزا د نام مسلسل شکایت میکردن که هزاره پاینیرز را کسته ختم کنه بلکه آدم برتی کده بوده و اونا رایی کده در منی هزاره پاینیرز شامل شدن که اونچه کسته شیطانی عربی انداختن و کوشش کنن که مطلب همی هزاره پاینیرز را کسته ختم کنه به هر حال این قصه جنرال موسی دیگه ما زبان خود زو بیانم نمیخوام کسته کامنتریز خود زیاد دمونیزی کسته شامل کنم امید دارم که شما کسته از یگو چیز کسته یاد گرفته باشین یک جهان تشکر